اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صل على محمد وآل محمد وعلى فرجهم. السلام محمد علیکم ورحمۃ اللہ وآل وبرکاتہ. محمد وعجل فرجه علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم آقا. الله خوب هستید همه وبركاته شما خوبی سلام علیکم خوب هستید همه شما دوستان و عزیزان. بله آقا. خوبی شما ممنون خانواده همه شما خوب هستند. بله آنها خوب هستند. خانواده شما چه خبر؟ خوب هستند. شب همه شما دوستان بخیر. شب شما هم بخیر آقا. شما بخیر. انشاءاللہ وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. شما هم همچنین آقا. سلامت باشید. زنده باشید. خواهش میکنم. خب شما بفرمایید سمانه بطول سلام، شما خوب هستی؟ سمانه مشکل انترنتی داری سمانه بطول؟ خیلی خوب. گل ناز فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، من خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ آنها خوبن. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستن. شما چه کار میکنی؟ من الان درس نگاه میکنم، سر کلاس هستم. شما چه کار میکنی؟ من الان با شما صحبت میکنم. شما بفرمایید شما ساعت چند بیدار میشوی؟ من ساعت 5 صبح بیدار میشوم. شما ساعت چند بیدار میشوی؟ من هم ساعت 5:30 بیدار میشوم. من ساعت 5:30 بیدار میشوم. خب شما ساعت چند برای مدرسه آماده میشوی؟ من ساعت 7 صبح برای مدرسه آماده میشوم. شما پیاده؟ شما ساعت چند برای مدرسه آماده میشوی؟ من ساعت 7:30 صبح برای مدرسه آماده میشوم. شما پیاده مدرسه میروی؟ بله، من پیاده مدرسه میروم. باز وقتی ها با ماشین مدرسه میروم. شما ساعت چند سوار ماشین میشوی؟ من ساعت 7 من ساعت 8:15 صبح سوار ماشین میشوم. شما ساعت چند سوار ماشین مدرسه میروی؟ شما ساعت چند سوار ماشین میشوی؟ یا بله بله. من ساعت 7:30 صبح یا من ساعت 8 صبح سوار ماشین میشوم. شما چند ساعت در مدرسه درس میخوانی؟ من 5 ساعت در مدرسه درس میخوانم. شما چند ساعت در مدرسه درس میخوانی؟ من 4 ساعت و نیم. من 4 ساعت و نیم در مدرسه درس میخوانم. خب شما بفرمایید شما ساعت چند از دانشگاه به خانه برمیگردی؟ من بله آقا، پھر سے کوشش کریے. ساعت چند شما ساعت چند از دانشگاه من ساعت 1 بعد از ظهر از دانشگاه به خانه برمیگردم. ساعت چند از دانشگاه به خانه برمیگردی؟ بله. خب بگید من ساعت 1 بعد از ظهر از دانشگاه به خانه برمیگردم. دوستان اینجا نگاه کنید. از دانشگاه از بے ڈیسٹینیشن جہاں سے شروع کرنا ہے وہاں کے لیے از، جہاں پہ انتہا کرنی ہے وہاں بے. از دانشگاہ بے خانے، صبح میں از خانے بے دانشگاہ، ظہر بعد از دانشگاہ بے خانے. متوجہ ہستین؟ من ساعت 8 صبح از خانه به مدرسه می روم و ساعت 1 بعد از ظهر از دانشگاه به خانه برمیگردم. متوجه هستید؟ بله آقا. خیلی خوب. برادر شما با چه چیزی دانشگاه می رود؟
برادر من پیاده نہیں با اتوبوس دانشگاه می رود. بالکل. برادر شما با چه چیزی دانشگاه می رود؟ برادرم با موتور با موتور دانشگاه می رود. برادر شما ساعت چند سوار ماشین می شود؟ برادرم ساعت 8 صبح سوار ماشین می شود. بله. 8 صبح سوار ماشین می ماشین شود. می بله. برادر برادرم ساعت شما 8 ساعت چند بله سوار موتور می شود. بله. برادر شما ساعت چند سوار موتور می شود؟ برادرم ساعت 8:30 صبح سوار موتور می شود و مدرسه می رود یا دانشگاه می رود. متوجه هستید؟ بله شما بفرمایید یک سال چند فصل دارد؟ یک سال 4 تا فصل دارد. له یک سال چند تا ماه دارد؟ چند ماه دارد؟ یک سال 12 ماه دارد. فصل سوم سال کدام است یا چیست؟ فصل سوم سال نہیں پاییز است. ماه نہیں فصل دوم سال کدام است؟ فصل دوم سال تابستان است. خب شما بفرمایید ماه سوم سال کدام است؟ ماه سوم سال خرداد است. ماه پنجم سال کدام است؟ ماه پنجم سال مرداد است. خب شما بفرمایید شما کتاب چندم میخوانید؟ من کتاب اول میخوانم. شما کتاب چندم میخوانی؟ من کتاب پنجم میخوانم. خب برادر شما درس چندم میخواند؟ برادرم درس هفتم میخواند. برادر شما درس چندم میخواند؟ برادرم درس نهم میخواند. خب شما ساعت چند میخوابی؟ من معمولا ساعت 12 شب میخوابم. شما ساعت چند میخوابی؟ من هم معمولا ساعت 12 شب میخوابم. متوجه شدید همه شما دوستان؟ بله آقا. بله آقا ما متوجه شدیم. بله ما متوجه شدیم. ما متوجه شدیم. بله. خب بله شما بفرمایید بله ایثار فاطمه اهل مبارک پور سلام شما خوب هستی؟ ایثار فاطمه سلام آقا. و علیکم السلام. شما خودتان را معرفی کنید. اگر معرفی کر چکی ہیں تو برنامه هفتگی تان را بفرمایید. مشکل انٹرنیٹی داری؟ سلام آقا. و علیکم السلام. اسم من ایثار فاطمی است. من ساعت 5 صبح بیدار میشوم. بعد از آن من مسواک میزنم و وضو میگیرم. بعد از وضو من نماز میخوانم. سپس 20 دقیقه قرآن میخوانم. من ساعت 6 صبح ظرف میشویم. سپس چای آماده میکنم و همراه خانواده ام صبحانه میخورم. و بعد از صبحانه من ساعت 8 صبح دانشگاه میروم. 4 ساعت در دانشگاه درس میخوانم. سپس من نهار آماده میکنم و بعد از نهار من وضو میگیرم و نماز میخوانم. و بعد از نماز ساعت 2 بعد از ظهر همراه خانواده ام نهار میخورم. سپس 1 ساعت استراحت میکنم. ساعت 3 بعد از ظهر من مطالعه میکنم و ساعت 4 بعد از ظهر با دوستم مباحثه میکنم. بعد از مباحثه من چای آماده میکنم و همراه خانواده ام چای میخورم و بعد از آن برای نماز آماده میشوم و وضو میگیرم و نماز میخوانم. بعد از نماز من شام درست میکنم و بعد از آن من تکلیف مینویسم. من ساعت 9 شب کلاس فارسی میروم. 1 ساعت من درس فارسی میخوانم و ساعت 10 شب من 1 ساعت با خواهرم سیریال نگاه میکنم و ساعت 11 تا 11 من اتاق میروم و همراه با مادرم روی فرش همراه با میخوابم. مادرم نہیں با مادرم یا همراه مادرم؟ بله آقا. همراه مادرم روی فرش میخوابم. من یک شنبه ها معمولا همراه خانواده‌ام پارک میروم و دوشنبه ها برای دیدار فامیل ها خانه آنها میروم. من سه شنبه ها بعد از نماز مغرب دعای توسل میخوانم و چهارشنبه ها معمولا ساعت 4 بعد از ظهر ورزشگاه میروم
و پنجشنبه ها من دعای کمیل میخوانم و جمعه ها بعد از نماز صبح دعای ندبه میخوانم. من هر روز دعای احد میخوانم. من هر جمعه ماهی میخورم. بله آقا. احسن، خیلی خوب، خیلی خوب بود. هم برنامه هفتگیتان خیلی خوب بود، هم صحبت کردن شما خیلی خوب بود و هم اینترنت شما خیلی خوب بود امروز. متوجه هستید دوستان؟ بله دوستان. ها بله بله سب آقا. خیلی خیلی خوب. سامانه الان مشکل حل شد؟ سامانه بله آقا. کجا بودید؟ سلام آقا. وعلیکم السلام. خوب هستی شما؟ بله خوبم، شما خوبی؟ منم خوب هستم، ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستند. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستن. شما با حسن فاطمه صحبت کنید. حسن فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ حسن فاطمه. حسن نیٹورک پرابلم ہو رہی ہے، سلام، خوب آواز هستی بریک ہو رہی ہے شما؟ بہت خوب زیادہ. هستی شما؟ مشکلی دارید؟ خوب اشکالی ندارد. شما با آفرین زهرا صحبت کنید، سامان بطول. اور آپ کو چیزیں کتنی شامل رکھنی ہیں؟ ساعت چند ساعت، مہینے، دن، فصل اور چندم اور قدام، اور یہ تو ہے ہی سوار شمیشوں برمی گردم. بس انہی چیزوں کی گفتگو کیجیے. بله آقا. بله. سلام عزیزم. سلام، شما خوب هستین؟ بله من خوبم، شما خوبی؟ بله من خوبم. خانواده شما خوب هستند؟ بله آنها خوب هستند. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستند. شما ساعت چند بیدار میشوی؟ من ساعت 5 صبح بیدار می شوم. شما ساعت چند بیدار می شوی؟ من هم ساعت 5 صبح بیدار میشوم. شما چند ساعت قرآن میخوانی؟ من 1 ساعت قرآن می خوانم. شما چند ساعت کتاب می خوانی؟ من 3 ساعت کتاب میخوانم. شما کجا میروی؟ من الان در اتاق می روم. شما کجا می روی؟ من بازار میروم. شما بعد چه چیزی بازار میروی؟ من پیاده بازار می روم. شما با چه چیزی در اتاق می روی؟ من پیاده اتاق میروم. شما ساعت چند سوار اتوبوس میشوی؟ من ساعت 8 صبح سوار اتوبوس می شوم. شما ساعت چند سوار ماشین می شوی؟ من ساعت 8 بعد از ظهر قبل از ظهر سوار اتوبوس سوار میشوم. اتوبوس میشوم. بله اتوبوس میشوم. شما کتاب چندم می خوانی؟ من کتاب سوم میخوانم. شما چه کتاب چندم میخوانی؟ من کتاب اول می خوانم. شما کتاب درس چندم می خوانی؟ من درس هفتم میخوانم. برادر شما درس چندم میخواند؟ برادرم درس ده می خواب درس دهم میخواند. دهم می خوابند. درس دهم میخواند. ببخشید میخواند. برادرم درس دهم میخواند. دوست شما درس چندم میخواند؟ دوست من درس هفتم میخواند. مہینے، دن، فصل. بله. شما یک کدام ساعت فصل بیشتر دوست دارید؟ من فصل زمستان بیشتر دوست دارم. شما چند فصل بیشتر دوست داری؟ کدام فصل بیشتر دوست داری؟ بله. من فصل بهار بیشتر دوست دارم. کدام فصل گرم است؟ فصل بهار گرم تابستان گرم است. فصل تابستان گرم است. فروردین ماه چندم سال است؟ فروردین ماه اول سال است. مرداد ماه چندم سال است؟ مرداد ماه پنجم سال است. شهریور ماه چندم سال است؟ شهریور ماه ششم سال است. دی ماه چندم سال است؟ دی ماه دهم سال است. ماه چهارم سال کدام است؟ ماه چهارم سال تیر است. فصل بهار فصل چندم است؟ فصل بهار فصل چندم سال است.
فصل بهار فصل چندم سال است؟ فصل بهار فصل اول سال است. خیلی خوب، کدام احسن، خیلی خوب، کافیه. متوجه شدید دوستان؟ بله آقا. بله آقا. خب شما بفرمایید. بله تحسین فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، خوبم ممنون. شما خوبی؟ منم خوب هستم، متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستند. خانواده شما خوب هستند؟ آنها خوب هستن. آپ میرے ساتھ نگیٹیو فعل کی پریکٹس کریں گی. خب شما چه کار میکنی؟ من درس فارسی میخوانم. شما چه کار میکنی؟ من درس مینویسم. شما بریانی میخوری؟ نه من بریانی نمیخورم. من عدس و برنج میخورم. شما عدس و برنج میخوری؟ نه من عدس و برنج نمیخورم، من بریانی میخورم. خیلی خوب. برادر شما ساعت 8 سوار ماشین میشود؟ نه برادرم ساعت 8 ماشین نمیشود. سوار ماشین نمیشود. برادرم ساعت 8 صبح سوار ماشین میشوم. نه من کہا برادر شما ساعت 8 صبح سوار ماشین میشود؟ نه برادرم ساعت 8 صبح سوار ماشین نمیشود. برادرم ساعت 9 صبح سوار ماشین میشود. برادر شما ساعت 9 صبح سوار ماشین میشود؟ نه برادرم ساعت 9 صبح سوار ماشین نمیشود. او ساعت 8 صبح سوار ماشین میشود. شما ساعت 4 صبح وضو میگیری؟ نه من ساعت 4 صبح وضو نمیگیرم. من ساعت 5 صبح وضو میگیرم. شما ساعت 6 صبح وضو میگیری؟ نه من ساعت 6 صبح وضو نمیگیرم. من ساعت 5:30 صبح وضو میگیرم. شما ساعت 2 شب میخوابی؟ نه آقا من ساعت 2 شب نمیخوابم. من ساعت 12 شب میخوابم. شما ساعت 3 شب میخوابی؟ نه من ساعت 3 شب نمیخوابم. من هم ساعت 12 شب میخوابم. شما با دوستتان 4 ساعت صحبت میکنی؟ بله. نه آقا من 4 ساعت 4 ساعت صحبت نمیکنم. 4 ساعت صحبت نمیکنم. من با دوستم 2 ساعت صحبت میکنم. شوخی میکنی؟ بگید من هر وقت با دوستم صحبت میکنم. بله. خیلی خوب. شما 2 ساعت شما با دوستم 2 ساعت صحبت میکنی؟ شما با دوستتان 2 ساعت صحبت میکنی؟ نه من با دوستم 3 ساعت صحبت میکنم. شما بستنی دوست داری؟ نه آقا من بستنی نمی دوست دارم. من چای خیلی دوست دارم. نیمی نہیں ہے کیونکہ دارم میں نون می ہے ہی نہیں جو نیمی کیا ہے. دارم میں تو ڈائریکٹ بولیے دارم. من بستنی دوست ندارم. بھلے من بستنی دوست ندارم. من پیزا دوست دارم. بله من چای دوست دارم. من بستنی دوست ندارم. من چای دوست دارم. بله برادر شما کیف قرمز دارد؟ نه برادرم کیف قرمز ندارد. برادرم کیف کیف مشکی دارد. بله بیچارے لڑکے کالا پیلا ہی اٹھا سکتے ہیں بیگ، لال پیلا نہیں اٹھا سکتے. بله برادرم کیف قرمز ندارد. او کیف مشکی دارد. او کیف مشکی دارد. شما لباس میشویی؟ نه من لباس نمیشویم. من ظرف میشویم. من ظرف میشویم. شما ظرف میشویی؟ بله من ظرف نمیشویم، من لباس میشویم. بله شما 8 ساعت در دانشگاه درس میخوانی؟ نه من 8 ساعت در دانشگاه درس نمیخوانم. من 1 ساعت در دانشگاه درس میخوانم. شما 2 ساعت در دانشگاه درس میخوانی؟ نه من 2 ساعت درس نمیخوانم. من در دانشگاه 4 ساعت درس میخوانم. بله شما بفرمایید شما ساعت 3 بعد از ظهر از دانشگاه برمیگردی؟ نه آقا من ساعت 3 بعد از ظهر از دانشگاه نمیگردم. من ساعت 9 شب از دانشگاه برمیگردی؟ من ساعت 10 شب از دانشگاه ساعت برمیگردم. 10 شب از دانشگاه برمیگردی؟ بله آقا.
لگ رہا ہے صاف صفائی کر کے کلاس روم بند کر کے تالا والا لگا کے دب آتی ہیں آپ دانشگاه سے. خیلی خوب. متوجه شدی دوستان بهبانیگاه کنید چقدر قشنگ صحبت میکنه. اینم خوبه. متوجه هستی؟ جمله های فعل منفی بله آقا. متوجه شدی دوستان؟ بله آقا. فعل منفی یک سال 6 فصل دارد. نه 1 سال 12 فصل 4 فصل دارد. میگه چهار یک فصل سال دارد. 6 فصل ندارد. یک سال 4 فصل فصل دارد. دارد. یک سال 13 ماه دارد. نه آقا 1 سال 16 ماه فصل ندارد. معنی دارد 12 ماه دارد. یک سال 12 ماه دارد. متوجه هستی؟ بله. بله. خیلی خوب. سما فاطمه رضوی سلام، شما خوب هستی؟ سما فاطمه و علیکم السلام، خوب هستی شما؟ خوبم ممنون. شما خوب هستی؟ منم خوبم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ بله انا خوب هستن. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستن. شما قرمه میخوری؟ نه آقا من قورمه نمیخورم. من بریانی میخورم. شما چای میخوری؟ نه من چای نمیخورم، من آب میخورم. شما با مادرتان میخوابی؟ نه آقا من مادرتان نمیخوابم. با من با مادرم مادرم نمیخوابم. نمیخوابم. من با خواهرم میخوابم. بله. برادر شما 3 تماشیگ دارد؟ برادرم 4 تمازیگ دارد. نه برادرم 3 تماشیگ ندارد. نگیٹیو یوز کریں. بله برادرم 3 تمازیگ ندارم. او 4 ماژیگ چهار دارد. ماژیگ دارد. بله. شما کیف مشکی داری؟ نه آقا من کیف مشکی ندارم. من کیف آبی دارم. یا من کیف آب. خیلی خوب. آپ بھی پوچھئے. شما کفش قهوه‌ای داری؟ من کفش قهوه‌ای ندارم. من کفش مشکی دارم. خب شما ساعت 6 صبح وضو میگیری؟ نه من ساعت 6 صبح وضو نمیگیرم. من ساعت 5 صبح وضو میگیرم. وضو میگیرم. احسن. خب شما ساعت 3 بعد از ظهر از دانشگاه برمیگردی؟ نه من ساعت 3 بعد از ظهر از دانشگاه بر نمیگردم. از دانشگاه بر نمیگردم. من ساعت 4 بعد از ظهر از دانشگاه برمیگردم. خیلی خوب. شما بفرمایید شما سیب دوست داری؟ نه من سیب دوست ندارم. من انار دوست دارم. شما پرتقال دوست داری؟ نه من پرتقال دوست ندارم. من انبه دوست دارم. انبه یعنی مینگو. من انبه دوست دارم. یہ قاعدہ تو یاد ہے نا آپ کو، جب کبھی بھی نون ساکن کے بعد بے ہوتا ہے چاہے کوئی سی بھی زبان میں ہو تو پھر اس نون میں سے میم کی آواز آتی ہے. اس نون میں سے میم کی آواز آتی ہے. دیکھیے قمبر، بے، نون ساکن کے بعد اگر بے ہوتا ہے تو کوئی سی بھی لینگویج میں ہو میم کی آواز دیتا ہے. سمجھ میں آئے؟ شامبے، نگاہ کریں دوستان. شامبے، شامبے، یک شامبے، دو شامبے، سی شامبے. شما چهار شنبه پارک میروی؟ نه من 4 شنبه پارک نمیروم. من 5 شنبه پارک میروم. شما 5 شنبه مدرسه میروی؟ نه من 5 شنبه مدرسه نمیروم. من 4 شنبه مدرسه میروم. شما تنها دانشگاه میروی؟ نه من تنها دانشگاه نمیروم. من با دوستم دانشگاه میروم. ببخشید شما با دوستم دانشگاه میروی؟ شما ہے نا، آپ میرے بارے میں بولیں. دوستم یعنی آپ کا فرینڈ نہیں. شما با دوستت، آپ اپنے فرینڈ کے ساتھ. شما با جی آقا. شما با دوستت دانشگاه میروی؟ نه من با دوستم دانشگاه نمیروم. من تنها دانشگاه میروم.
خیلی خوب. شما ساعت 8 صبح سوار ماشین میشوید. نه من ساعت 8 صبح سوار ماشین نمیشوم. من ساعت 10 صبح کیا با ماشین سوار ماشین ماشین میشوم. میشوم. خیلی خوب. شما بفرمایید یک سال 5 فصل دارد. نه یک سال 5 فصل ندارد. یک سال 4 فصل دارد. نوبت شما. بھلے آگا سوچ رہے ہیں جملہ اتنا بڑا ہو رہا ہے کہ زبان سے نکل نہیں رہی آواز. بڑا نہیں ہو رہا ہے. نوبت شما. نوبت شما یعنی یور ٹرن، آپ کا نمبر. بتائیے کہ شما بگید یک سال 8 ماہ دارد. نہ یک سال 8 ماہ نہ دارد، یک سال 12 ماہ دارد. نوبت یعنی نوبت یعنی آگا ٹرن، یور ٹرن. نوبت شما یعنی آپ کا نمبر، آپ کی باری. آسان والے آپ کی باری. خیلی خوب. نوبت شما. خود شما فرمایید من 6 تا ماشین دارم. نه شما 6 تا ماژیک نمی دارم. داری نہ داری. کیونکہ می جس میں ہوگا اس میں تو نون لگے گا می پہ. دارم داری میں تو می ہے ہی نہیں. نہ داری. شما 6 تا ماژیک نہ داری. شما 4 تا ماژیک داری. شما 3 تا ماژیک داری. بله شما 3 تا ماژیک داری. ببخشید آقا. بله. شما هر روز لباس میشویی؟ نه من هر روز لباس نمیشویم. من جمعه ها لباس میشویم. آسان. شما هر روز ظرف میشویی؟ نه من هر روز ظرف نمیشویم. من یک شنبه ها ظرف میشویم. خیلی خوب. شما متوجه شدید دوستان ہمیں یہ شما نیگیٹو فعل سمجھ میں آیا آپ لوگوں کے یا نہیں؟ بلے آقا. نیگیٹو فعل سمجھ میں آیا آپ لوگوں کے یا نہیں؟ میں نے نیگیٹو فعل ایسے ہی پریکٹس کرنا سب آسان ہے. باقی سب آسان. فیضان رباب سلام. شما خوب هستید؟ سلام آقا. وعلیکم بله السلام. من خوبم آقا. ممنون. شما خوبی؟ منم خوب. شما با نشاط فاطمه درباره سیب صحبت کنید. درباره سیب. بله. سلام خواهر. سلام. این چیز من خوبم. شما یہ خوبی؟ سڑا ہوا سیب ہے جو پیٹی میں سے پھینک دیا ہے نکال کے. بله. شما درباره سیب صحبت کنید. بله این چیز خواهر. بلے مصیبت. سیب آیا کا مطلب یہ مصیبت؟ ہے کہ ہر جملے میں سیب ہی آئے. انار بھی کہیں آیا ہے انار نہ انسیبت. شما سیب میں پوری نہ من انار میں پورا. ہو سکتا ہے 1-2 پھل اور آ جائیں. بلے. این چیست؟ مصیبت. آیا این پرتقال است؟ نه این پرتقال نیست. این سیب است. آیا این سیب در سبد است؟ نه این سیب در سبد نیست. این سیب در یخچال است. بله. سیب. بله. این چیز آن چیز برای چیز مالک چیز سیب چند برای تا چیز. کجا. سیب برای چیست؟ سیب برای خوردن است. سیب کجاست؟ سیب در سبد جابه است. جابه است. پھر آیا سیب دریابه است. آیا سیب در جابه است؟ نه سیب در جابه نیست. سیب در یخچال سبد است. در سبد. چند تا سیب در سبد است. 7 تا سیب در سبد است. اب آپ آیا کے ذریعے سے گنتی کے حساب. آیا 9 تا سیب در یخچال است. نه 9 تا سیب در یخچال نیست. 3 تا سیب در یخچال است. 3 تا سیب در یخچال است. بله. آیا سیب نه سیب برای نوشتن نیست. سیب برای خوردن است. برادر شما چه میخورد؟ پدر شما چه دوست دارد؟ بله. چه دارد؟ یہ سب ہو سکتا ہے اس میں. آیا شما سیب دوست داری؟ نه من سیب دوست ندارم. من انبه دوست دارم. آیا برادر شما سیب دوست داری؟ دارد. نه برادرم سیب دوست ندارم. برادرم هندوانه دوست دارد. ندارد. برادرم هندوانه دوست دارد.
آیا خواهر شما سیب میخورد؟ بله خواهرم سیب میخورد. بله فرمائیں. آیا سیتا سیب برادر شما هر روز سیتا سیب میخورد؟ نه برادرم هر روز سه سیب نمیخورد، او هر روز یک سیب میخورد. خوب خیلی خوب. شبیه زینب سلام، شما خوب هستی؟ شبیه بله آقا. خوب هستی شما؟ الحمدلله خوبم. شما خوبی؟ منم خوب هستم. شما با من درباره نوشت افزار صحبت کنید. شما با من درباره نوشت افزار صحبت کنید. نوشت افزار یعنی بله آقا. نوشت افزار. نوشت افزار یعنی انگلش میں کیا بولتے ہیں لکھنے پڑھنے کے سامان کو؟ اسٹیشنری. شما با من درباره نوشت افزار صحبت کنید. شبیه سلام، شما خوب هستی؟ نوشت افزار میں وعلیکم السلام. چیز آتی ہیں کاپی، پینسل، ربڑ، کٹر، یہ سب چیزیں نہیں. پینسل اور چسپ بھی آتے ہیں، یہ سب چیزیں اسی میں آتی ہیں. شما کتاب میخوانی؟ نه بله من کتاب میخوانم. شما کتاب میخوانی؟ بله منم کتاب میخوانم. شما با چه چیزی درس مینویسی؟ من با خودکار درس مینویسم. شما با چه چیزی درس مینویسی؟ من با ماژیک درس مینویسم. شما خودکار داری؟ بله من خودکار دارم. شما مداد داری؟ بله من مداد دارم. شما ماژیک چه رنگی داری؟ بله آقا. شما ماژیک چه رنگی داری؟ من ماشیک قرمز میدارم. شما مداد چه رنگی داری؟ داری کے ساتھ می نہیں آتا ہے. کہاں سکھایا میں نے می دارم می داری؟ بله شما ماژیک چه رنگی داری؟ من ماشیک قرمز دارم. شما ماشیک چه رنگی داری؟ من ماژیک آبی دارم. شما با کدام دست می نویسی؟ من با کدام با دست دست مینویسی؟ دست مینویسم. من با دست راست مینویسم. بله بله من با دست راست درس مینویسم. شما با کدام درس مینویسی؟ من هم با دست راست مینویسم. مداد برای چیست؟ مداد برای نوشتن است. خودکار برای چیست؟ خودکار هم برای نوشتن است. چه چیزی برای خواندن است؟ کتاب برای خواندن است. چه چیزی برای نوشتن است؟ مداد برای نوشتن است. چند تا مداد داری؟ شما چند تا مداد داری؟ من 3 تا مداد دارم. شما چند تا ماسک داری؟ من 6 تا ماژیک دارم. من 6 تا ماژیک. اب یہ مت کہنا 3 ہے. شما من 6 تا ماژیک دارم. خب من دوستان 6 تا ماژیک دارم. من بله آقا. 6 تا ماژیک دارم. خب شما به برادر پدر شما چه میخواند؟ پدرم قرآن میخواند. برادر شما چه میخواند؟ برادرم برادرم نماز میخواند. پدر شما ساعت 7 صبح چه کار میکند؟ پدرم ساعت 7 صبح دوش میگیرد. اس میں لکھنے پڑھنے کی برادر چیز کہاں سے شما آ گئی؟ ساعت اس میں لکھنے پڑھنے کی چیز کہاں سے آ گئی؟ بخشید آقا آپ کی تھوڑی آواز ہوئی تھوڑی اس لیے تھوڑا کنفیوژن ہو گئی. پدر شما هر روز ساعت 7 صبح چه کار میکند؟ پدرم هر روز ساعت 7 صبح قرآن کتاب میخواند میخواند. تو یا روزنامه میخواند. بله آقا. بله برادر شما هر روز ساعت 7 صبح چه میخواند؟ برادرم هر روز ساعت 7 صبح دعا میخواند. متوجہ شدید؟ چلیے آپ لکھنے پڑھنے کا ہوگا. ایک سے اور تھوڑا سا مہینوں اور دن پہ کر لیں. سبجیکٹ وائز گفتگو کا مطلب سمجھ رہے ہیں نا آپ لوگ؟ بله آقا. بله آقا. سبجیکٹ وائز یعنی ثنا فاطمه ثنا
سلام. یہاں بہت آواز آ رہی ہے، آج میں گفتگو نہیں کر پاؤں گی، بے بخشی. اشکالی ندارد. سلامت باشید. سلامت شما بفرمایید. دار زینب سلام. شما خوب هستی؟ زینب ایرام کیانی. زینب سلام آقا. وعلیکم السلام. ایرام کیانی خوب هستی شما؟ ولی خوبم، شما خوب هستی؟ منم خوبم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ آنها خوب هستند. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوبن. یک هفته چند روز دارد؟ یک هفته 7 روز دارد. نوبت شما. یک ماه چند، یک سال چند فصل دارد؟ یک سال چند ماه دارد؟ 1 سال 4 فصل دارد و 12 یک سال 4 فصل دارد. بله. یک سال 12 ماه دارد. بله. فصل سوم سال کدام است؟ فصل سوم سال پاییز است. پاییز. بله. فصل چهارم سال سال کدام است؟ فصل چهارم سال زمستان است. زمستان بعد از کدام فصل است؟ زمستان بعد از پاییز است. زمستان بعد از فصل پاییز است. زمستان بعد از فصل پاییز است. پاییز است. یہ شما بفرمایید شهریور ماه چندم سال است؟ شهریور ماه دوم سال. ماه بله. شهریور ماه ششم سال است. شهریور ماه ششم سال است. آفرین. عالیه کجا رفت؟ ایلیا سلام. شما خوب هستی؟ سلام آقا. و علیکم السلام. شما خوبی آقا؟ من خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستند. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستن. شما چه داری؟ من دفتر و خودکار دارم. اینجا نگاه کنید ایلیا، اینجا نگاه کنید. شما چه داری؟ من بستنی دارم. بله. آپ نہیں، اب آپ سوال کیجئے. شما چه داری؟ نا من چه دارم سوال دے رکھا ہے یہاں. اپنے بارے میں پوچھیں. آپ من چه دارم تو میں کہوں گا شما ساندویچ داری. یہ لڑکی پوچھ رہی ہے اس سے من چه دارم تو یہ بتانے شما ساندویچ داری. بله. شما چه داری؟ من سیب دارم. اب آپ پوچھئے. چه داری؟ او چه داری. یہ پوچھئے. او چه دارد؟ او جارو دارد. او جارو دارد. دوستان نگاہ کنید. جھاڑو کو میں نے کیا لکھوایا تھا؟ جارو. اب آپ جانتے ہیں جھاڑو 2 طرح کی ہوتی ہے نہیں؟ جھاڑو وہ سب کو جارو کہہ دیتے ہیں، لیکن ویکیوم کلینر کو کیا کہہ دیتے ہیں؟ جارو برقی. جارو برقی یعنی بجلی کی جھاڑو، یعنی ویکیوم کلینر جو لیے کھڑی ہے ابھی لڑکی. ابھی دیکھی تصویر میں جارو برقی. جارو بولیے، کچھ بول ہی نہیں رہے آپ لوگ. جارو برقی. بله. شما با جارو برقی جارو میزنی؟ بله من با جارو برقی جارو میزنم. شما با جارو دستی؟ بله جارو دستی ہاتھ والی. بله بله من با جارو دستی جارو میزنم. متوجه هستید؟ خب اینجا ہم نگاه کنید دوستان. ایک چیز بتاؤں آپ کو. اب آج ایک پوائنٹ بتاؤں آپ کو. یہی آپ کا آج کا درس بھی ہے. پریکٹس تو وہی ہوئی جو ہو رہی تھی اور اب کتاب میں سے پڑھ لیں گے. لیکن ایک چیز دکھا دوں آپ کو، میں نے نہیں بتائی تھی، آپ بتا دیں. تو دیکھیے ہوتا ہے فجا. میں نے آپ سے پوچھا تھا شما اہل فجا ہستی، آپ کہاں کی ہیں؟ کہاں کی ہے کا مطلب یہ کہ آپ ہیں کہاں کی. آپ جانتے ہیں کہ انسان جہاں کا ہوتا ہے ضروری نہیں کہ رہتا بھی وہی ہو. ضروری نہیں ہے کہ وہ رہتا بھی وہی ہو جہاں کا ہو سکتا ہے وہ کسی کام کے سلسلے میں کہیں اور رہ رہا ہو، ہے کہیں اور کا. ایسا جب پوچھنا ہوتا ہے تو کیا کہتے ہیں؟ شما اہل کجا ہستی؟ من اہل امروہے ہستم. لیکن شما کجا زندگی میکنی؟ کجا زندگی میکنی؟
یعنی کجا زندگی میں کنی کہاں زندگی کرتے ہیں, کہاں زندگی گزارتے ہیں, فرق ہے. ہو سکتا ہے کہ میں جہاں کہوں میں رہتا بھی وہی ہوں. من اہل امروہ ہستم و در امروہ زندگی می کنم. من اہل امروہ ہستم ولی در گجرات زندگی می کنم. سمجھ میں آیا آپ لوگوں کے یا نہیں؟ بلے آغا. بلے آغا. دیکھیے دو چیزیں ہیں, ایک تو انسان کہاں کا ہے اور ایک کہاں رہتا ہے. کہاں کا ہے کجا ہستی, کہاں رہتے ہیں کجا زندگی می کنی. شما کجا زندگی می کنی. من اب آپ اس سے پوچھے شما اہل کجا ہستی, من اہل امروہ ہستم. کجا زندگی می کنی, من در گجرات زندگی می کنم. شما اہل کجا ہستی, من اہل ہند ہستم. کجا زندگی می کنی, در ایران زندگی می کنم. سمجھ میں آ رہا نہیں فرق؟ بلے آغا. ایک نقطہ تو یہ پہلے بتا چکا ہوں اشاروں میں, لوگوں کو باتوں سے جانتے ہیں لیکن آپ لوگوں کو نہیں بتایا تھا. ایک بات یہ بتا دوں آپ کو, یہ نہیں بتائی تھی. ان چیز ان کتاب است. یہ جملہ تو آسان ہے نا, ان چیز ان کتاب است. بلے آغا. لیکن اس کا ایک شارٹ فارم آتا ہے, اس کا ایک شارٹ فارم آتا ہے. وہ کیا ہے, چیز کا شارٹ فارم چیے. ان چیے ابھی تک میں کیا سکھاتا رہا تھا آپ کو, ان چیز. دیکھیے صحیح یہ ہے ان چیز. امتحان وغیرہ میں مت لکھ دینا کسی اردو, آپ کو کوئی فارسی میں کوئی کتاب لکھنی ہو یا فارسی میں آپ کو کسی کو خط یا لیٹر لکھنا ہو, وہاں ان چیے بھی یہ مت لکھنا. یہ بول چال کی زبان ہے, یہ بول چال کی زبان ہے, کیونکہ ہر انسان بول چال میں شارٹ یوز کرتا ہے. لکھنے میں نہیں کرنا چاہیے, ادبی غلطی مانی جائے گی. ٹھیک ہے نہیں. اسے کہتے ہیں نوشتاری, اسے کہتے ہیں گفتاری. نوشتاری نے لکھنے کے لیے کیا ان چیز ان کتاب, لیکن بول چال میں کیونکہ انسان آسانی تلاش کرتا ہے نا, ان چیز ان کتاب, ان چیے ان کتابیں, ان چیے ان سیبے, ان چیے. تو چیز کی شارٹ فارم کیا ہے, انچیے. اور اس کے جواب کا شارٹ فارم یہ ہے کہ آج ہٹا کے زیر لگا دیجیے اس سے پہلے والے پر. ان کتابیں, ان کتابیں, ان سیبے, ان سیبے, ان انارے, ان کتابیں, ان سیبے, ان پرتقالے, ان بستنیے, ان ماضی کے, ان خودکارے, ان مزاجے. سمجھ میں آ گیا نہیں؟ تو ان چیز کا شارٹ فارم ہے چیے, چیز کا شارٹ فارم ہے چیے, اور ان کتاب است کا شارٹ فارم ہے کہ است ہٹا کے اس سے پہلے والے پر زیر لگا دیجیے. کتاب ہے تو کتاب, سیب ہے تو سیب, انار ہے تو انار, مداد ہے تو مداد, زیر لگا. ان کتاب ہے, ان انار ہے, یہ شارٹ فارم ہے. کیا ہے یہ شارٹ فارم ہے. لیکن ان چیے. آج سے آپ کوشش بول چال میں بھلے کریے گا, لکھنے میں کبھی مت کیجیے گا. کبھی امتحان میں ان چیے لکھ کے آئے نہیں, امتحان میں یہ لکھیے گا. گفتگو جب کریں جی چیے ہے نا, چیے. چیے, ان چیے ان کتابیں, ان چیے ان ماشی کے, ان چیے ان خودکارے, ان چیے ان انارے, ان چیے ان مدادے, ان چیے. سمجھ میں آیا نہیں؟ بلے آغا. بلے آغا. ایک جو اب ہم پڑھ رہے ہیں, ایک بات, ایک نقطہ, دو نقطے ہو گئے نا. کجا زندگی میں کوئی کہاں رہتی ہیں, کہاں رہتے ہیں, اور ایک ان چیز کی شارٹ فارم. ایک اب ہے جو ہم چل رہے ہیں. ابھی ہم پوچھ رہے تھے شما چے داری, چے کی شارٹ فارم کیا ہے, چی. چی وہ چیز کی شارٹ فارم تھی. شما چی داری, شما چی داری, بھلے یعنی شما چے داری. سمجھ میں آیا نہیں؟ بلے آغا. وہ چیز کی شارٹ فارم تھی چیے, یہ چے کی شارٹ فارم ہے شما چی داری. شما چی داری, شما چی داری, منچے دارا, پوچھے دارا, چی ہے نہیں. سمجھ میں آ رہا ہے نہیں؟ بلے آغا. بلے آغا. یہ گفتاری, تو چی داری, تو چی داری, او چی دارا, او جارو دارا, او چی دارا, او جارو دارا. سمجھ میں آیا نہیں؟ بلے آغا. بلے آغا. خود شما بفرمائیں
صائم بطول سلام، شما خوب هستی؟ صائم خوب، زهرا نه. طاهره بطول، طاهره سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا، ولی من خوبم. منم خوب هستم، ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ خب شما چه داری؟ من چتر دارم. آپ کی آواز بہت ہلکی ہے، آپ صدای شما خیلی ضعیف ہے. دیکھیے میں کیا کہتا ہوں، صدای شما خیلی ضعیف ہے. اکثر مجھے آپ نے شارٹ میں بولتا ہوا دیکھا ہوگا. میں نے کہا صدای شما خیلی ضعیف ہے، یعنی ضعیف است. صدای شما خیلی ضعیف ہے، یعنی صدای شما خیلی ضعیف است. جو ابھی بتایا میں نے آپ کو، ان چیئے ان کتاب ہے. صدای شما خیلی ضعیف ہے، یعنی صدای شما خیلی ضعیف است. بہت ضعیف کا مطلب اردو والا ضعیف نہیں بول رہا، ضعیف یعنی کمزور، ضعیف یعنی ہلکا، ہلکی ہلکی ہلکی. خب طاہر شما چه داری؟ من چتر دارم، من چتر دارم. اب آپ پوچھئے دوسرا سوال آپ کیجئے. او چی دارد؟ او چی دارد؟ او اتو دارد. من چه دارم؟ تو پول داری. بله. آن حیوان چه دارد؟ آن حیوان آش دارد. آن حیوان آش دارد. خب او چه دارد؟ او اسب دارد. آیا او اسب دارد؟ بله او اسب دارد. آیا او شتر دارد؟ نه او اسب دارد. ہاں دیکھیں ایک ایک تصویر پہ تین تین سوال بن سکتے ہیں. پہلے تو او چے دارد آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کیا ہے، او اسب دارد. پھر آیا کے ذریعے کنفرمیشن صحیح والا، آیا او اسب دارد، بھلے ایک غلط والا، آیا او شتر دارد. نہ ہر ایک تصویر کے لیے تین بنانے ہیں. تو چے داری؟ من کتاب دارم. من کتاب دارم. دوسرا آپ بنائیے. آیا آیا او کتاب دارا، آیا تو کتاب داری؟ کتاب داری. بھلے من کتاب دارم. آیا تو شتر داری؟ نہ من کتاب دارم. آیا تو دفتر داری؟ نہ من کتاب دارم. من سمجھ میں آئی آپ لوگوں کو یہ پریکٹس؟ سب لوگ بولیے پریکٹس سمجھ میں آئی نا؟ ایک دفعہ سوال کرنا ہے جیسے آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کچھ. دوسری دفعہ میں آیا سے کنفرمیشن، تیسری دفعہ بھی کنفرمیشن، لیکن ایک دفعہ صحیح ڈاؤٹ آپ کا، ایک ٹائم غلط ڈاؤٹ ہے آپ کا. ٹھیک ہے ایسے ہی. ابھی کا من چیک آ رہا من چتر. اور نہیں آپ من نہیں کہیں گے، میں نے پوچھا ہے نا من چیک آ رہا. من چتر دارا. سب لوگ بولتے صائم سما سمانے تحسین فاطمہ تحسین فاطمہ کجاست. بھلے طاہر آپ مائک بند کر لیجیے، آپ کا مائک ڈسٹرب کر رہا ہے. بولیے جنگل چے دارا. آیا جنگل درخت دارا. بڑے جنگل درخت دارد. آیا جنگل اتاق دارا. جنگل درخت دارد. او چے دارا. او پرتقال دارد. آیا او پرتقال دارد. بلے او پرتقال دارد. آیا او سیب دارد. نه او پرتقال دارد. پاسخ درست را انتخاب کنید. پاسخ درست را انتخاب کنید. رائٹ آنسر کو چوز کیجئے. رائٹ آنسر چوز کیجئے. جنگل چے دارد. جنگل درخت دارد. استخر چے دارد.
ये सही नहीं हो सकता, भले इस्तग़राब दारत दूसरा ऑप्शन सही नहीं हो सकता। ना आया के जरिए नहीं है। आया नहीं लगा। हाँ, या अगर आया ना भी होता तो 6 नहीं होना चाहिए था। इस्तग़राब दारत तब आता इस्तग़राब दारत पूछे दारत ये क्यों नहीं हो सकता, ये क्यों नहीं हो सकता, उसीब दारम क्यों नहीं हो सकता? फर्स्ट पर्सन आसन तुम पुर्तगाल दारत तुझे दारी من دست دارم. ये क्यों नहीं हो सकता, من حساب دارم. सेकंड पर्सन आसुफ नहीं, मिसाल ऐसे तुझे दारी मन बस्तनी दारम मन चे दारम शुमा बस्तनी दारी जंगल चे जंगल दारत. जंगल दरख्त दारत आसमान चे दारत आसमान सितारे दारत. दरख्त चे दारत दरख्त बर्ग दारत अस्ब चे दारत ऊंचे दारत देखिए हम कितना आगे तक पहुंच गए हैं और हमारी किताब हमें अभी दारमदारी सिखा रही है, नहीं? भले आगा अगर हम किताब के भरोसे रहते तो अभी हम दारमदारी कर रहे होते। क्यों? समा सना तहसील तो भरोसा करते तो दारमदारी कर रहे होते। जंगल दरख्त दारत भले चे चीजी जीप दारत भले दरख्त चे दारत अस्ब चे दारत भले आया पिरानदारी आया खूब खाली दोस्तान, देखिए खाली यहाँ पे वर्ड्स लिखती हैं, लेकिन आप मोबाइल में लफ्ज को खाली वर्ड्स मत दोहराइएगा, कभी मीनिंग दोहराने खाली नहीं। एक चीज ये जंगल चे दारत जंगल दरख्त दारत सीब शीर कुजास या अस्ब कुजास दर जंगल चे चीज दर जंगल। एक एक वर्ड पे आप कई कई चीजों की गुफ्तगू कर सकते हैं, जैसे मैं आपको सिखाता रहा हूँ। समझ में आ रहा है नहीं? भले चुपान चे दारत चुपान बुज दारत या चूप दारत चुपान चूप दारत चुप भले चेकसी चूप दारत चुपान चूप दारत चुपान कुजास चुपान दार जंगल चे चीजी दर जाब्यास सीब दर जाब्यास आया सीब दर जाब्यास सीब दर जाब्यास चंद तसीब दर जाब्यास शिष्टा गुलेनास फातिमे सदाए शुमा नेमी रखते आफरीन सहरा इसमत ईमान सहरा हसन फातिमे गुलेनास फातिमे सदाए शुमा नेमी रखते शुमा चे दारी चाकू चंद शुमा चंद चाकूदारी मैंने दूध तो इन बस्तानियास आस बिसर चे दारत आया पुर्तगाल दारत सीब दारत तुझे दारी देखें अभी से लोग अभी देखिए कहते हैं ना छोटा छोटा करके पहाड़ बन जाता है, जर्रा जर्रा करके। अगर आपने इस पे तवज्जो नहीं दिया आगे जाके इबारत नहीं पढ़ पाएंगे फारसी की। अगर इसको मोबाइल से में इबारत पढ़ने की ये छोटी छोटी भी आदत डालेंगे तो बड़ी बड़ी भी एक दिन
अच्छी पढ़ेंगे। फारसी का इबारत पढ़ना बहुत अहम है, इसे जरूर पढ़ना आपस में। इन बस्तनी के एक दफा तुम पढ़ो, वो पढ़े इन बस्तनिया आन पिसर बस्तनी दारत आया वो पुर्तकाल दारत ना उसी दारत। तो खाली पढ़वाइए एक दूसरे से, फिर बाद में ट्रांसलेट भी कर लिए। आया मगर आया वो पुर्तकाल दारत ना उसी दारत उसी दारत तुचेदारी मन दारम आया तू जुराबदारी भले मंचूरात दारम आया आन पीरानस ना आज गरीबे आया इन चाकुअस ना इन चंगाल इन उताकस इन उताकशे दारत इन उदाम चरे दारत अस्ब हैवान अस्ब आन चीज अस्ब हैवान आया तू माशिन हिसाबदारी भले माशान हिसाबदार आया तू माशिन खुद आया इन हैवान आजदारा भले इन हैवान आजदार दोस्तों इन दर्स तमाम शोध आप अगले दर्स के वर्ड्स लिख लीजिएगा, मीनिंग इंशाल्लाह कल लिखवाएंगे। लीजिए आ गए याद करते ही हर खेले को दोस्तान बताओ जास्ती इंशाल्लाह दोस्तान काफी है बराए इंशाल्लाह। आज मैंने सिर्फ प्रैक्टिस कराई, आपको ज्यादा कुछ पढ़ाया नहीं है, ताकि कई दिन की आप लोगों की थकान वगैरह, लेकिन टाइम से थोड़ा ज्वाइन हो जाया कीजिए, जितना जल्दी हो सकेगा तो बेहतर रहेगा। मुतवज्जा सी दोस्तान वसल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन। इंशाल्लाह दोस्तान मुअफ्फक़ व मुअय्यद बाशीद, मुराक़िब खुदान बाशीद, खुदा निगहदार शुमा खुदा निगहदार वाशिहा जलील रब्बना विसीद वाशिहा रब्बना विसीद मुरूर कुनीद मुबाइसे कुनीद मुतालिए कुनीद। भले मुतवज्जा सी दोस्तान इंशाल्लाह खुदा हाफिज़ शुमा।